ستاره بی‌نظیر این روزهای رئال مادرید، ارتش تک نفره‌ای که رئال مادرید رو به دوش می‌کشه. 10 بازی 10 گل و تاثیرگذاری روی 13 گل زده شده برای رئال مادرید. کسی که با وجود سن کمش تو خط هافبک رئال مادرید بازی می‌کنه، اما مثل یک مهاجم گلزنی می‌کنه. جود بلینگهام، گام‌های تاریخ. یه سری ویدیو درباره تمامی گام‌هایی که فوتبال طی کرده تا به اینجا برسه. فرشته نجات این روزای رئال مادرید با وجود 19 سال سن توی تیم ملی انگلیس فیکس بازی میکنه. یه خبری چند روز پیش از جود بلینگهام منتشر شد که همه رو شوکه کرد. اون جدیداً با یک تیک تاکر معروف وارد رابطه عاطفی شده. آخر ویدیو کامل درباره این قضیه صحبت کردیم، پس ویدیو رو تا انتها تماشا کنید. اسم کامل جود بلینگهام جود ویکتور ویلیام بلینگهام که متولد 29 ژوئن 2003، بازیکن فوتبال اهل انگلیس که برای باشگاه فوتبال رئال مادرید و تیم ملی انگلیس بازی میکنه. بلینگهام یکی از بهترین هافبک های جهان و یکی از باارزشترین بازیکنان جهان محسوب میشه و به حرکات تکنیکی، مهارت های تهاجمی عالی، بازیسازی فوق العاده و دقت پاس و شوت زنی فوق العاده مشهوره. بلینگهام یه برادر کوچکتر به نام جوبه داره که اونم در بیرمینگهام سیتی فوتبال بازی میکنه. پدرش مار قبلا فوتبالیست بود اما هیچ وقت نتونست به سطح‌های بالای فوتبال راه پیدا کنه. برای همین بلینگهام تصمیم گرفت تا زندگی خودش رو وقف به فوتبال بکنه. بلینگهام فوتبال خودش رو به عنوان بازیکن زیر 8 سال با باشگاه فوتبال بیرمینگهام سیتی آغاز کرد. زمانی که در اوت 2019 اولین بازی خودش رو برای بزرگسالا انجام داد، 16 سال و 38 روز سن داشت که جوان‌ترین بازیکن تاریخ این باشگاه شد. و به طور منظم در طول فصل‌های 2018-2019 بازی کرد. سال 2020 در 17 سالگی با قرارداد 3 ساله به بورسیا دورتموند پیوست و در اولین بازی خودش جوان‌ترین گلزن تاریخ بورسیا دورتموند شد. در طول 3 فصلی که در بورسیا دورتموند حضور داشت، 132 تا بازی انجام داد و یکی از اعضای کلیدی دورتموند بود و به دورتموند کمک کرد تا در فصل 2022-2023 به عنوان نایب قهرمان بوندسلیگا و قهرمان جام حذفی فوتبال آلمان برسه و در ژوئن 2023 به رئال مادرید رسما پیوست. بلینگهام اولین بار در سال 2016 و در 13 سالگی به تیم ملی زیر 15 سالهای انگلیس دعوت شد و در سال 2020 هم در 17 سالگی به پیراهن تیم ملی بزرگسالان دست پیدا کرد. با تیم ملی انگلیس یک قهرمانی زیر 17 ساله های سرین کار رو به دست آورده و در جریان بازی ایران انگلیس در مرحله گروهی جام جهانی 2022 زننده اولین گل تیم ملی انگلیس به تیم ملی ایران بود که در نهایت این بازی با نتیجه 6-2 به نفع انگلیس به پایان رسید. بلینگهام در جام ملت های اروپای 2020 پیراهن تیم ملی کشورش رو به تن کرد و تا تاریخ 12 سپتامبر 2023 با 26 بازی 2 گل مجموعاً به ثمر رسونده. و در رئال مادرید هم تا 8 اکتبر 2023 8 بازی در لالیگا انجام داد و 8 گل و 2 پاس گل و 2 بازی در چمپیونز لیگ و 2 گل و 1 پاس گل که سرجم 10 گل و تاثیرگذاری روی 13 گل زده. و اون چندین رکورد از کریستیانو رونالدو در رئال مادرید هم به راحتی شکست. این آمار به خوبی نشون میده که اگر بلینگهام شروع تماشای تو پس جاری نداشت، وضعیت رئال مادرید خیلی متفاوت میشد و با وضعیت فعلی خیلی فاصله داشت. بلینگهام زمانی که به بزرگسالان بیرمینگهام سیتی ملحق شد، باشگاه شماره 22 رو به این بازیکن داد و بعد از عملکرد درخشانش تو این تیم باشگاه تصمیم گرفت که این پیراهن رو کلا بایگانی کنه. جود بلینگهام در 16 سالگی با شکستن رکورد جوان‌ترین گلزن تاریخ باشگاه بیرمینگهام سیتی با پیشنهادهای بسیاری از باشگاه‌های معتبر از جمله منچستر یونایتد مواجه شد که سرانجام بعد از بررسی فراوان پیشنهاد 20 میلیون پوند سرتین سرخ رو رد کرد و تو بیرمینگهام سیتی موند. بلینگهام در حال حاضر توی رئال مادرید در پست هافبک مرکزی بازی میکنه و پای تخصصیش هم راسته. قراردادی طولانی مدت به عنوان اسپانسر با آدیداس داره. به گفته دوستان و نزدیکان بلینگهام، جود بلینگهام فردی با ذات سرد، شوخ‌طبع، ملایم و بیشتر درونگرا و به سختی غذای بیرون رو میخوره و از آشپزی کردن هم متنفر. عاشق غذای مادرشه و از بازی‌های ویدیویی فوتبال و تنیس و شنا لذت میبره و خیلی دوست داره. اسم مستر جود بلینگهام جودی بال و ارزش خالص داراییاش به گفته رسانه‌ها و دوستان و نزدیکانش 40 میلیون دلار و به دین مسیحیت معتقده.
سبز و آبی، رنگ‌های مورد علاقه‌ش و رونالدو و لوکشا و بازیکن‌های مورد علاقه‌ش. به حیواناتی مثل سگ علاقه زیادی داره و باشگاه محبوبش هم چلسی انگلیسه. بلینکام پیش از پیوستنش به دورتموند با خانواده‌اش در یک خونه زندگی می‌کرد و بعد از پیوستن به این تیم یک خونه و یک ماشین لوکس واسه خودش خرید. اون به گفته خودش به یکی از بازیکن‌های قدیمی خیلی علاقه‌مند، اون دیوید بکام که چندین بار با هم ملاقات داشته. گرت ساوتگیت سرمربی تیم ملی انگلیس معتقد که جود بلینگام رو میتونیم یکی از بهترین بازیکن‌های تاریخ در نظر بگیریم. دنی کارواخال هم معتقده که با گل‌های بلینگام میتونن یکی بعد از دیگری جام‌های قهرمانی رو بالای سرشون ببرن. و در آخر رابطه‌های عاطفی جود بلینگام. جودی در حال حاضر مجرد و خانواده‌اش اصرار دارن که زندگی متعلق براش توی این سن زود و اومد بیشتر تمرکزش رو تو زمینه فوتبالش بذاره. ولی اون با آسان تو آچیتی که در زمینه رسانه اجتماعی فعالیت میکنه در رابطه عاطفی به سر میبره. آسان تو آچیتی یه مدل و تیک تاکر محبوب و طرفدار بسیار زیادی توی توییتر و اینستاگرام داره. جود بلینگام یه بازیکن خیلی جوان، مستعد، باهوش و زیرک و با سبک بازی بسیار خوبه که با توجه به سن 20 سالش میتونه خیلی بیشتر از این پیشرفت کنه و قراره اسمش رو خیلی بیشتر بشنویم. مرسی که تا انتها تماشا کردین. دمتون خیلی گرمه. لایک، کامنت، سابسکرایب کانال تو فراموش نشه. خیلی من دلگرم میکنه به کارم. اگر دوست داشتین واسه دوستاتونم بفرستین. پرچمتون خیلی بالاست. تا ویدیو بعدی فعلا خدا نگهدار.